الان این خامه ما بالا، یعنی قهوه داره میجوش. اومدیم اینجا برای امتحان کردن قهوه یزدی که قهوه معروفی اینجا هستش دیگه. بریم ببینیم چطوریه. سلام علیکم. خسته نباشید. خوش آمدید. مرسی. قهوه یزدی همچنان که میدونید همون سبک تیش، ما میگیم قهوه یزدی یعنی شیوه تی هم یزدیه. این دونه قهوه هستش، هنوز آسیاب نشده. میریزی اینو کم کم تو هم. بله. بعد خودش آردش میکنه. ولی از راست بله. حالا ما یه سیخی هم اینجا داریم که میگم سیخش بزنیم. الان سیخا میارم خدمتتون. الان آسیاب داره میشه قهوه ما که روی سنگ کفن سنگ درست عین گندم که آسیاب میکنه. این دو تا سنگ رو همه این قشنگ دونه آرتش میکنه. ببینید الان این دونه آرت شده. ببینید این دو آرت میشه داره میاد تو این خودش. الان ما یک فرچه ای داریم که با اون فرچه میاریمش پایین قهوه رو. بله. بله. اینجا وقتی که بین این دو تا سنگ آسیاب میشه قهوه، بله از زیر سنگ میاد بیرون. بعد از داخل این میاد از طریق این شیری که برای حال لوله‌ای که اینجا داره لوله استخراج بهش میگم اینجا خارج میشه. بسم الله الرحمن الرحیم. حالا تو مرحله ما بریم آب بذاریم جوش بیاد. این ظرفا مثل بهش میگم دولچه. اینا 10 لیتر آب میگیره و بعد آب جوش میاد بعد قهوه بریزیم داخلش. همون ظرفیه که مخصوص قهوه دله متفاوته. دله برنج و منقاری شکله. این شکل هندسش متفاوته. به این میگین دولچه. ما میگم دولچه از یا مس هست اونم برنج ظرفش. کلا ظرفامون هم متفاوت و فرق میکنه. ما الان آب میذاریم رو شعله که جوش بیاد. یا مرتضی علی. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن. خیلی خوب. آب ما هم خود جوش اومد. بریم حالا قهوه رو میریزیم داخلش و قهوه رو آسیاب کرده بودیم. حالا بریم پودر قهوه رو بریزیم داخلش. بسم الله الرحمن الرحیم. یا سید و شاهد. ما تقریبا 1 کیلو ظرفیت ظرفمون این دولچه اون 1 کیلو قهوه هستش. الان 1 کیلو ما ریختیم داخلش. حالا با ملاقه هم بزنیم و دوره بعد بزنیم شله 3 ساعت تا 4 ساعت باز بیجوشه این قهوه. الان این خامه ما بالا، یعنی قهوه داره میجوشه. ما شله رو کم بکنیم. یعنی اول شعله زیاده بله که بیفته جوش. بله الان خامه ما بله. الان خودش میفته کم میاد پایین تو جوش آروم. الان تو زیر داره جوش آروم میجوشه قهوه. چقدر وقت تو این حالت بمونه؟ 3 ساعت. 3 ساعت حداقل هست. 3 ساعت تا 4 ساعت. بعضی موقع حجم قهوه که بیشتر باشه ممکنه 8 ساعت هم باشه. بسته به حجم ظرف. این حجم 4 ساعت حداقل لازم داره. قهوه ما میگم قوام میاره، ری میده. اون خامه که گفتم قهوه ما داره، هی خامه پس میده. جا میفته قهوه ما. بعد از این مرحله ما تلفه قهوه رو میگیریم. من قوامی که بعد از 3 ساعت پارچه داریم صاف میکنیم. لردش ها میگیریم. بسم الله. حالا ما مرحله یکی بعد قهوه اونا به قول خودمون گفتن این صاف کنیم. خب در اصل اصطلاح صحیحش اینه که قهوه رو صاف کنه. این پارچه داره. یعنی جنس این پارچه چیه؟ حریر هستش. حریر. پارچه حریر بهش میگه. اینجوری لرد قهوه رو میگیره. لرد قهوه گرفتیم. خب این الان صاف داره میشه. این صاف میشه. آره ببینید این لرداش داخلی نبینید. قهوه هر چی خوب بجوشه وقتی هم تو صافی میاد یه لردی نداره، ولی باز ما از صافی رد میکنیم. ببینید اگر همین ذره هم داره رو میگیریم. چرا وقتی میخوایم شیرین کنیم دیگه قهوه خیلی تو دم اصلا لردی نداشته باشه که شه داشته باشه تو گلو بگیره. احسن زبریه رو میگیریم. احسن یه جوری حالته. جواد آسینیا بده. حل شد. اینم از خب حالا اینو بعد ببریم. حالا ما بریم همون ظرف. الان ما داخل همین ظرف باید شیرین کنیم قهوه رو. حالا شکرش میریزم و قهوه شیرین میکنم. قدیما با شکر درستش میکردم. ببینید قهوه یزدی با نبات شیرین، یعنی شیرینش با نبات انجام شده. با شکر هم هست، با
کل قندم هست. مثلا این سبک قهوه ما ایام محرم یه مجلس قدیمی در یزد داریم به نام خانه امام حسینی ها 200 سال خدمت روزه خانش است. یکی از سندایی هم که برای ثبت ملی قهوه یزدی داشتیم همین وقفنامه خانه امام حسینی ها بود. چون تو وقفنامه‌اش قید شده از این تاریخ تا این تاریخ مراسم، از این ساعت تا این ساعت پذیرایی قهوه. منظورش همین قهوه است، یعنی چای اصلا هم نبوده. اونا نبات میریختن یا اونا همون شکر میریختن. درست شد؟ و این قهوه رو شیرین میکنن، اونجا هم با همه چی شیرین میکنن. حالا هر که چون حالت نظر و نزولات مردم میارن، با کله قند هست، با شکر هست، با خود نبات هست، با همه چیز هست. اکثرا با شکر. ما داخل همین ظرف باید شیرین کنیم قهوه رو. حالا شکرش میریزم و قهوه شیرین میکنم. خدایا همه مریض رو شفا یا سید الان دیگه این الان یه 10 دقیقه هم میزنیم، یه 10 دقیقه دیگه هم با رو شله ما میگیم بیجوشه که قهوه و شیرینی دست هم بده، میگیم قاطی هم بشه، میکس بشه. احسن. بعد اینجا حالا افزودنی داره قهوه یزدی، اصل افزودنیش همون هل آسیاب شده، ما میگیم هل آسیاب شده. اونو کی میریزین؟ اونا الان ما قهوه آماده سرو است، فقط این 10 دقیقه که جوشید بعد از اون دقیقه قهوه ریزه کوچیک داریم. قهوه ریزه اصل قهوه یزدی این شکله، ببینید این قهوه ریزه قهوه یزدیه. ببینید در گذشته وسطش زغال ریخته میشده، درست؟ دورش هم که قهوه بوده، این دلش هم میذاشتن اینا میگرفته. میبینید ما قهوه ریز داشتیم در مجالس روزه به قهوه بدی، یعنی اونی که قهوه توزیع میکرده. قهوه ریز سینی دستش بوده و این قهوه ریز میریخته، اونم نرمه که دستش بوده، فنجو برمی‌داشته توزیع میکرده بین مجالس. قهوه هم داغ وسطش زغال بوده دیگه، قهوه هم داغ بوده. این اصل قهوه ریز قهوه یزدی در اصل اینه، وسطش زغال. بله دوش هم قهوه. این هم یه مدل دیگه هست. اینا همه قهوه ریز قهوه یزدی در اصل این هستش. من حالا دارم بزنم شروع گاز که 10 دقیقه خودمون بجوشه انشالله. بله اینجا دیگه بعد از اون 4 ساعتی که گفتیم قهوه ما آماده شده. این هم قهوه ریزه قهوه یزدی که قهوه رو بریزیم داخل این. به نام خدایا شکر. بریم که برای پذیرایی انشالله آمادهش کنیم. یا یا علی مدد. خیلی خوش آمدید همگی. قهوه امام آماده شد. این هم اصل قهوه یزدی که گفتیم زمانش طولانی هست. یزدی ها باش آشنا، خیلی هم قهوه را دوست می‌دارن. شما استاد خیلی خوش آمدید، افتخار دادید. این هم قهوه ریز که گفتیم قهوه ریز یزدی، این خدمت شما. قلیز هم هست. بله نید مقابل احسن. شما یه مثال بزنم براتون. آب گوش 2 رقم درست میکنن. 1 کیلو گوش به شما آمدن آب گوش کنه، میتونه بذارید تو دیگه زود پس. زود پس اسمش رو خودش یعنی زود پس 1 ساعت آب گوش میکنه. میتونم بذارید تو دیگه سنگ 4 ساعت باش آب گوش بپزید. همون گوش. کدوم آب گوش؟ آب گوشته اون که تو سنگه. قهوه اسپرسو میگمش قهوه زود پس. با فشار بخار خامه میکشن. بفرمایید 2 دقیقه بیشتر نمیشه. اگه میگفتم اونی که تو زود پس ازم میگرفتی. خیلی خوش آمدید. باعث افتخار زحمت کشیدید. این قهوه هم چه عطری داره. بله میبینید قهوه که جا بیفته و براش وقت بذارن نه اصلا مزهش فرق میکنه. ما حتی مجالس روزای یزد ما این قهوه هم را یه اسم دیگه یزدی‌ها دارن روش، میگن قهوه امام حسینی. قهوه امام حسینی چون باش تعلق خاطر دارن. شاید خیلی‌ها بیان اینجا بگن آخ این قهوه خوردم یاد خونه امام حسینی افتادم، یاد مراسم افتادم. معمولا ایام محرم در یزد این سبک قهوه توزیع میشه و هم دوست می‌دارن. و حالا دلیل داره. قهوه ذاتش استاد سرده یا گرم؟ سرده. قهوه ذات خودش سرده و تلخ. این قهوه عکسه، گرمه و شیرین.
چرا مجلس عزا یا حالت حزن، شما حالت مغموم داره، ناراحتید، اوقاتتون تلخه به قول خودمون، سردیه بدن، این قهوه گرمه، خونساش میکنه، زهر و پاک زرش میکنه. فلسفه شیرین کردن این قهوه یه جوری. حالا مثلا شما مجلس عزا وارد شدید، قدیم ها کنار مثلا ورودی مجلس گلاب یه نفر بوده گلاب میاده به شما، مثلا به صورت میرفته تو روز. گلاب حالت بشاشی داره، شادابی داره، گرمی داره، غمزه داره. آروم میکنه. اصلا خونسا میکنه کارا. زهر و پات زره. این قهوه هم با کیکی از معمولا سرو میشه تو، خیلی هم خوشمزه و خیلی هم خوشمزه. بله اصلی که ازش احساس میکنیم بوی هل و بله قهوه خیلی با هم قاطی بله بله شده. بله. خودش هم میاد چاش. حالا ما چاشنیش گلاب استفاده میشه. ما گلاب پاشا داریم. حاجی آقا گلاب بیارین. حاجی آقا گلاب با بزنن گلش، حتی قطره بری. خوشمزه میشه. میگن که قطره گلاب هم بزنید گلش خش میشه به قول خودمون. به به. این حالا دیگه از طعمش دیگه دیگه کامل شد. حاجی آقا زحمت کشیده ببخشید شرمنده. این گلاب پاشا مثلا کنارش هر که دوست داره مخیره بهش بزنه بهش نزنه. حالا قهوه از این را بعضیا میان با دارچین درست میکنن، با میخک درست میکنن. اینا دیگه حالا مزاج اصلش اصل قهوه این بود که شما این فرآیند شدیده. خیلی خوش. نوش جونتون. نظر لطفتونه. طعم جدید. بزرگوارید. افتخار دادید، زحمت کشیدید اومدید. به هر حال ما اینجا هویتتون شناسوندن این اثر ناملموس هست. میدونید که این قهوه در تیر ماه 98 جزو آثار ناملموس ثبت ملی شد. به هر حال یک قهوه که خیلی الان در چارت تجاری هم قرار گرفته، بیشتر شناخته شده و یه جزء سوغاتی از قرار گرفته. خیلی ها میان قهوه از جواسی بخورن. بلاش سوال قهوه از چیه؟ سلام علیکم. بزرگوارید. قهوه از قرار باشه. نظر لطفشونه. خودشون تعریفی هم، ما که تعریفی نیست. مردم خودشون لطف دارن. ما هم نهایت اطلاع شما کنیم که اون مرغوبیت کار و کیفیت کار از دست نره و اصل کار عرضه کنه میشه. منو کردم. ارادت. خوش آمدید. زحمت کشیدید. خوش آمدید. خیلی خوش آمدید. تمام.